با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامتی که در خدمتتونم. ممنونم که این برنامه ها را به دوستان و هموطنان دیگه میفرستید، چرا که داشتن آگاهی برای مدیریت سلامتی مهمترین شرط. از اونجایی که دیدم بعضی از مردم واقعا هنوز اطلاعی ندارن از نحوه مدیریت سلامتیشون، رفر کردن اونها یا ارجاع دادن اونها به این برنامه‌های زنگ سلامت میتونه کمک خیلی خوبی بهشون بکنه. امیدوارم که همچنان به تمرین‌ها و سلامتی خودتون ادامه بدید و موفق و تندرست باشید. خب در این برنامه در رابطه با یک مشکلی به اسم اوستئوپروسیس حرف میزنیم که در ایران خیلی شایع است، یا همون پوکی استخوان که ده‌ها سوال و شاید صدها سوال از چند سال پیش تا به حال برای بنده فرستادین، ولی خب الان فرصتش شد و امیدوارم که این برنامه را جدی بگیرید و توصیه ها و تمریناتشو و بتونید به این مشکل پوکی استخوان کمک بکنیم. همونجوری که اشاره کردم متاسفانه در کشور ما آمار افرادی که از پوکی استخوان رنج میبرن خیلی زیاده و متاسفانه این مشکل در خانم ها هم بیشتر شایع هست و در کشور ما هم اکثر خانم های بالای 50-60 سال متاسفانه از پوکی استخوان رنج میبرن. خب همونجوری که پوکی استخوان از اسمش معلومه یک بیماری نیست، در واقع یک عارضه‌ایه که به خاطر سن به وجود میاد، ولی خب یه سری فاکتورهای این عارضه را در بعضی از افراد تقویت میکنن و اونها بیشتر رنج میبرن. من چند تا نکته به طور خلاصه برای این پوکی استخوان بهتون میگم. این نکته را اشاره بکنم دوستان که حالا بعضی وقتا من کامپیوترم میذارم اینجا، بعضی وقتا نمیذارم، ولی خب همونجوری که متوجه شده من تمام این برنامه ها را اگه بخوام در یه حالت پرزنتیشن آماده بکنم مثل سیستم برفرض پاورپوینت و غیره، از نظر استاندارد علمی طوریه که در هر کنگره میتونی شما ارائه بدی اینو، ولی خب به خاطر سیستم فیلمبرداری و غیره پاورپوینت درست نمی کنم، موقع این کامپیوتر نیست. باز مطمئن باشین که بنده از قبلش خوب آمادگی پیدا کردم و ده ها مقاله و مطالب خوندم برای برنامه تهیه می کنم. اینه که از نظر علمی میتونین خاطر جمع باشید و اینو به جرئت میتونم بگم هر کدوم از این برنامه ها رو من به طور پاورپوینت در بیارم در هر کنگره قابل ارائه است، چرا که مطالب کنگره دیگر رو نگاه میکنم، خودم در کنگره ها مقاله دادم و میدم، چندان فرقی با این مطالبی که اینجا به شما میگم نداره، ولی خب تنها فرقش اینه که اینجا به طور خودمانی و خیلی با زبون ساده برای شما حرف میزنم، به جای 4 تا لغت علمی و قلم سلم به کار بردن اینجا به زبان ساده برای شما توضیح میدم و دلیل موفقیت این برنامه هم خوشبختانه همین به طور ساده بیان کردن من هست که 10 نفرم مرتب در کامنتاتون بیان کردید. خب همونجوری که پس گفتم اگه احیانا حس میکنید یا نشونه های اوستئوپروسیس یا پوکی استخوان دارید، بایستی بریم پیش دکترتون معاینه بکنه، یه سری آزمایش های خون و اسکن و غیره کمک میکنه که پوکی استخوان شما تشخیص داده بشه. و پوکی استخوان هم همونجوری که گفتم بیماری نیست، یک مشکلیه که باعث خوب مدیریت بشه به خاطر عوارض جانبیش، و الا پوکی استخوان به خودی خود چندان دردی نداره و مشکلی به خودی خود نداره، منتها عوارض جانبی پوکی استخوان خیلی وخیم میتونن باشن که به چند تا از اونها اشاره میکنم. پس همونجوری که اشاره کردم از سن 50 به بالا شایع است، ولی از سن 35 هم بعضی مقالات میگن که میتونه شروع بشه. در خانم ها متاسفانه بیشتره و مخصوصا بعد از منوپوز یا آیستگی بیشتر هم میشه به خاطر تغییرات هورمونی و غیره. و دلیل اصلی اون هم برمیگرده به نوع لایف استایل ما. در واقع میتونه بعضی وقتا حالت ژنتیک و غیره هم داشته باشه، ولی بیشترین
دلیل اصلیش همون لایف استایل ماست که میتونه ریسک ضعف استخوان‌ها رو بالا ببره. یک جای دیگه هم اشاره میکنن که وقتی که استخوان‌ها ضعیف میشن، این سلول‌ها و بافت‌های استخوان نمیتونن به اندازه کافی و یا به حد نرمال سلول سازی بشه. این نکته اصلیه. ببینید وقتی سلول در هر بافتی مرتب باز تولید میشه و این پروسه در تمام سن ما ادامه داره، ولی در اینایی که دچار پوکی استخوان میشن، این پروسه سلول سازی در استخوان یا ضعیف میشه یا فعالیتش کمتر میشه و به همین خاطر اون استخوان ضعیف میشه که نمیتونه سلول های جدید ایجاد بکنه و درست بکنه. برای تشخیص هم همونجوری که اشاره کردم بایستی تست های فیزیکی داریم و مخصوصا تست های آزمایشگاهی و اسکن و غیره میتونه اینو مشخص بکنه. خب یکی از نشونه های خیلی مشخص استئوپروزیس شکستگی متاسفانه، چون استخوان ضعیف شده با یک فشار خیلی کوچک و یا یک حرکت ناگهانی میتونه دچار شکستگی بشه. این فشار تو ناحیه کمر جمع میشه، بر فرض یهویی برن پایین یه چیزی بردارن، یا حتی با حرکت‌های ناگهانی. به همون خاطر افراد بالای 50-60 سال مثلا میرن یه ماساژ بگیرن یه جایی، بایستی اینو اطلاع بدین و اگر میدونی که استئوپروسس دارین نذارین یه فرد غیر متخصص یه ماساژ با یه فشار شدید میتونه گوشه های استخوان تو کمر شما بشکنه، یا بلند کردن وزنه سنگین میتونه دچار شکستگی بکنه. به همین خاطر انجام یک سری تمرین های ساده و در ادامه اونها تقویتی برای پوکی استخوان بهترین روش مدیریت این مشکله. پس فکر میکنم این مقدمه برای این عارضه کافی باشه. من میخوام بیشتر یه سری تمریناتی رو نشون بدم که بتونید از اون استفاده بکنید. برای پوکی استخوان یکی از مشکلاتی که باعث بهش توجه بشه باز فالس پریونشن هست، پیشگیری از افتادن. برای پیشگیری از افتادن من 4-5 تا برنامه فکر کنم داشتم، میتونید به یکی از اونها رجوع بکنید، اونها رو ببینید و این تمرین هایی که اینجا نشون میدیم خیلی خوبن و همچنین تمرین های برنامه پروپریوسپشن ما را یا حس عمقی ما را که اخیراً بود و ببینید که وقتی بالانس و تعادل کم باشه افتادن راحت تر میشه. به همین خاطر اینا همه به هم ربط دارن. از یه طرف دیگه دامنه حرکتیه که در مچ پای شما و زانو و کمر بایستی به اندازه کافی باشه که وقتی شما راه میرید یا پاتون برفرض میخوره به یه لبه قالیچه چیزی، اینجوری باعث افتادن شما نشه. و وقتی که این افراد مسن خیلی شما ببینیم این حرکت مچ پا را ندارن، ببینید در حالت عادی این حالت 30 درجه خم میشه. در خیلی از افراد مسن اینا نمیتونن اینو خم کنن و اینجوری راه میرن. اینجور مسائلی که باعث افتادگی میشه و کسایی هم که پوکی استخوان داشتن یا داشته باشن با کوچکترین افتادن میتونن باعث شکستگی بشن. معمولا جایی هم که در اینجور افراد با خاطر پوکی استخوان میشکنه، همین که اشاره کردم، یکی ستون فقراته که خیلی مشکلات زیادی ایجاد میکنه و دیگری ران افراد مسنه که این سر ران چون حالت قوسی داره با یه فشار زیاد این میتونه بشکنه که برنامه اونو هم داشتیم. خب برای پوکی استخوان یکی از تمرین هایی که خیلی خیلی مفیده برای همه ماها، چه برای پیشگیری و چه درمان پوکی استخوان، پیاده روی دوستان. پیاده روی 10 ها فایده داره، همونجوری که در چندین برنامه صحبت کردم، ولی برای پوکی استخوان چون فشار خیلی ملایم و خوبی با استخوان وارد میشه، شما میتونید هر روز نیم ساعت تا 1 ساعت پیاده روی داشته باشید.
اگه احیانا کسی هستی که الان هیچ پیاده روی ندارید، از 2 دقیقه پیاده روی شروع بکنید. پاشید سرپا، همینجوری در جا قدم بزنید. حتی اگه اون مشکل هم دارید، دستتون رو بگیرید به یک جایی در جا قدم بزنید. اگه باز اونم امکان پذیر نیست، یک عصا بگیرید دستتون و 10 دقیقه راه برید. پس ببینید برای پیاده روی بایستی عذر و بهونه‌ای نداشته باشیم. شما پیاده روی که بکنید، مایچه‌هاتون قوی میشن، تاندوناتون قوی میشن، تمام سیستم بدن حرکت میکنه و برای پوک استخوان هم یکی از بهترین تمرین ها و ورزش هایی که همه میتونن انجام بدن. خب پس همونجوری که اشاره کردم، دامنه حرکتی کافی برای شما لازمه که بتونید پیاده‌روی بکنید، بتونید تمرینات دیگر انجام بدید. به همون خاطر مهمترین قسمتی که باعث شما بهش توجه بکنید، مخصوصا برای پوک استخوان گفتیم در سنین بالاست و افراد مسنن که دامن حرکتیشون هم کمتر شده. به همون خاطر مچ پا را اینجوری میدیم بالا و پایین، قشنگ زانو صاف، دستتون میگیریم به یک جایی، مچ پا را حرکت میدید، یا میتونید بشینی مونیکا you can even sit here and do the ankle، یا میتونید بشینید و مچ پاتون رو یا روی زمین یا بالا حرکت بدید به بالا و پایین. این حرکت خیلی خوبه و چرخشیش هم انجام بده. آفرین. از چپ به راست و از راست به چپ. این به پوکی استخوان دوستان کاری نداره، ولی آمادگی میده برای دامن حرکتی خوب که شما بتونید راه برید. یکی بعدی، بیا بالاتر یکم. آفرین. زانوهاتو باز کن و ببند. این باعث میشه که زانوهاتون دامن حرکتی خوبی داشته باشه، ضمن اینکه این مایچه هم تقویت میکنه. بعد از 1-2 هفته یه وزنه کوچک به مچ پاتون میزنید و اون موقع just this one please، اون موقع این تمرین انجام میدین. حتی یک بسته مربای شکری چیزی میتونید توی یک جوراب بذارید و دور پاتون بزنید. 2 تا 10 تا انجام میدین و یکی بعدی میارین بالا و اینجوری نگه میدارید. هولدر پلیز. تویست مور. پس میچرخونید بیرون و نگه میدارین که این مایچه اینجا تقویت بشه. 2 تا 3 تا 10 ثانیه 15 ثانیه در حد توانتون نگه میدارید که خیلی عالیه. خیلی خوب. و یادتون باشه که برای اینکه استخوان‌ها رو تقویت کنیم باید مایچه تقویت بشه، چون استخوان که مایچه نیست. پس مایچه که تقویت بشه، استخوان تقویت بشه. خب یکی بعدی، فرض کنید حالا 2 تا وزنه زدیم به 2 تا مچتون، در جا اینجوری پاتو میاری بالا و میذاری زمین. عالی. با همون وزنه نیم کیلویی 1 کیلویی. تمرین بعدی که خیلی خوبه برای پوکی استخوان دوستان، هیل ریزه که پاشنهاتو میاری بالا، اینور باش که دیده بشه پاشنهات مونیکا. آفرین. اگه لازم شد دستتون بگیریم به دیوار دوستان یا میزی، جایی در آن اوایل که بالانستون به هم نخوره بیفتین. این یادتون باشه دوستان، مایچه ساق پا را میگن مایچه پیری. این مهمترین مایچه برای افراد مسنه که بتونه شما را سر پا نگه داره. یکی این مایچه ساق پا و یکی هم مایچه ران رو شما باید همیشه تقویت بکنید که بتونید مشکلی نداشته باشید. یکی بعدی، روی پا 1 دقیقه وای میستین. دوباره اینو در برنامه مختلف نشون دادم. این تمرین خیلی خوبیه، سالم، امنه و برای بالانس شما خوبه، برای حس عمقی شما خوبه و تمام این مایچه این پا الان کار میکنه، مایچه اون پا کار میکنه و 2 تا 10 ثانیه لازم شد دستتون میگیریم به یک جا. دنبال بهونه نباشید، دنبال این باشین که 10 سال دیگه شما روی ویلچر خواهیم بود، 10 سال دیگه روی تخت خواهیم بود و کسی باعث بیاد کمکتون بکنه برین دستشویی بیاین. متاسفانه اینا واقعیت دوستان. الانی که سالمی اینا رو انجام بده به اونجا نرسین. خب یکی بعدی که خیلی تمرین خوبیه، پاهاتو یکم باز میکنی، بعد سکوات انجام میدین. اینم باز در don't go too far, just half of that, go down up to there, start with the bottom مونیکا. آفرین. پس تمرین بعدی سکوات
زیاد پایین نمیخواد برید. دستا رو اینجا میگیرین که کم نیروی جاذبه بهش اضافه بشه. 2 تا 5 تا شروع کنید در اون اول، بعد بکنید 2 تا 8 تا، بعد بکنید 2 تا 10 تا و بعد کافیه. یا خواستیم تا 2 تا 15 تا هم میتونیم برید. پس مهم انجام اونه که خیلی عالیه. یکی بعدی اینجوری وای میسین، دستاتون میارین بالا، یه پاتو نگه میداری، بعد میذاری بالا، بعد نگه میداری، بعد راه میری. در این حالت راه بیا مونیکا، نگه دار و بذار. هولدان و بذار و دوباره بذار. اوکی. این تمرین هم برای بالانس خوبه، هم برای تقویت مایچه بافتای پا خوبه. پس برای پاها این 2-3 تا تمرین خیلی عالیه و یادتون نره 1 ساعت هم پیاده روی در کنارش داشتیم. یک تمرین دیگه هم برای پاها نشون بدم. یه وزنه کوچک دستون میگیرید و حالت کتلبل رو انجام میدین. آفرین. برو پایین و بالاتر. آفرین. این تمرین خیلی یکم بیشتر برو پایین. little bit more. آفرین. این هم تمرین خیلی خوبیه. اگه مشکل افتادن و اینا داشتین دیگه بایستی اونجا مواظب باشین که خیلی مهمه. 2-3 تا تمرین برای پاها انجام دادیم. حالا چند تا تمرین برای تقویت مایچه‌های کمر و شکم که به کمر شما همونجوری که اشاره کردم در اول برنامه شکستگی در مهرهای کمر خیلی زیاد پیش میاد. پا را اینجوری خم میکنید. آفرین. حالا کمرتون فشار بده به پایین. آفرین. محکم فشار میدین. این مایچه‌ای هست اینجا تقویت میشه که خیلی ثبات دهنده خوبیه برای کمر. یکی بعدی باسن رو بیار بالا. آفرین. زیاد نه، تا اینجا بیار بالا. بالا. آفرین. و تکرار میکنید 2 تا 15 تا. بالا پایین. اینها را در اون روزهای اول شاید سختتون باشه. یادتون باشه که مایچه باسن هم برای افراد مسن خیلی مهمه که متأسفانه در اکثر افراد مسن مایچه باسن خیلی ضعیف میشه. عالی. یکی بعدی دوچرخه میزنید با پاهاتون. اینم تمرین خیلی خوبیه، هم برای زانوهاتون، برای رانتون و مخصوصا برای مایچه شکم. ببینید الان سفت میشه. وقتی که پاها بیاد بالا مایچه شکم فعال میشه. اولش در این حالت، بعدن که قوی شدین پایینتر انجام میدید. خب یکی بعدی دستا رو میزنین روی پا و یکم سیتاپ، یکم میایم بالا و میریم پایین. نفس عمیق بکشید همیشه. آفرین. اینم تقویت خیلی خوبیه برای مایچه شکم. یکی بعدی در این حالت روی شکم میخوابین، همزمان دستا و پاها رو میاریم بالا. Let's go. آفرین. این تمرین خیلی خوبیه، تمام مایچه های اینجا و باسن رو تقویت میکنه که برای پیشگیری از شکستگی در ناحیه کمر. عالی. 2 تا 5 تا انجام بدین. بعد که قوی شدین 2 تا 10 تا انجام بدین. خیلی عالی. تانک یو مونیکا. خب برای پاها چند تا تمرین انجام دادیم. برای ناحیه کمر و شکم چند تا تمرین عالی نشون دادم. یه 3-4 تا برای دستا انجام میدین. برای دستا یکی از تمرینایی که خیلی خوبه برای شما، در این حالت وای میسین و دستا رو میاریم بالا. پس یکم به جلو خم میشین، روی پای جلو وزنتون انداختین و این باعث میشه بین ستون فقرات چندین مایچه هست که تقویت بشه. خیلی تمرین عالیه برای شما. یه وزنه نداشتین 2 تا شیشه آب دستون بگیرید. 2 تا 10 تا میتونید اینو انجام بدین. خیلی تمرین خوبیه. عالی. یکی بعدی یه وزنه کوچک دستو میگیرین، پاها در حالت قدم وای میسین، دستا رو دراز میکنید و یواش بچرخونید به چپ و خیلی یواش slowly please very slowly میرین go both side، میرین به دو طرف. آفرین. این باعث میشه مایچه های دستا کار بکنن، مایچه شکم کار بکنن، مایچه های کمر کار بکنن و خیلی تمرین
خوبیه که میتونید اینها رو روز در میانم انجام بدین، برای شما عالیه. خیلی خوب. خب یه تمرین دیگه که خیلی برای افراد مسن خوبه، در روبروی دیوار با میسین، دستاتون میذارین با شولدر بذار مونیکا، دستا به شونه موازی، یکم پا بیار عقب، آفرین. حالا در واقع میریم پایین، حالت پوشاپ یا پرساپ یا شنا رفتنه، منتها روی زمین سخته و شماها نمیتونید، ولی در این حالت افراد مسن خیلی به خوبی میتونن اینو انجام بدن. تمام بافتای دستا و شونه ها و اینا رو تقویت میکنه و برای شما عزیزان خیلی مفیده. اینم 2 تا 5 تا انجام بدین، بعد بکنید 2 تا 10 تا، بعد بکنید 2 تا 15 تا، دیگه عالیه. خب این چند تا تمرینم تانکی مونیکا برای بالاتنه فکر میکنم کافی باشه. یا باشه که تمام تمرین هایی که ما در برنامه های مختلف نشون دادیم برای پوکی استخوان تقریبا یه جورای مفیدن. منتها نکته اینه که شما بر مبنای تواناییتون به اون بافت نیرو وارد بکنید. این مهمترین قسمت تمرینه که خیلی علمی و حرفه‌ای و توش هست. اگه شما به همون جمله که من بارها تکرار کردم، جدیداً توی مطالب تکسی داخل گیومه میذارم، در حد توان، شما در حد توان پیاده روی بکنید، در حد توان بریم رو زمین پاشین، در حد توان این شنا رو انجام بدین. هر تمرین ما در حد توان، و چون میدونیم این حد توانم روز به روز بیشتر میشه، اینجاست این نکته که شما همیشه بدن سالم و تندرست خواهید داشت. در آخر کارم چند تا کششی انجام میدین که در برنامه مختلف نشون دادم، دیگه اینجا فاکتور میگیرم. پس بدن رو گرم میکنید، تمرین موبیلایزینگ برای دامن حرکتی خوب داشته باشین تو زانو و مفصل و کمر، بعد تقویتی هایی که نشون دادم، و اگه 2 3 4 5 هفته که رو انجام دادین، اگه تواناییشو داشتین، در جا یکم بپرید. این مرحله آخره که یکم هم ایمپکت خوب به استخونای پاتون بدید. منتها اینو در اون اوایل اگه داریم بایستی مقدمات اون تمرین دیگر انجام بدین تا بعد 5 6 هفته به اینجا برسید. اگه نتونستید هیچ نیازی نیست، به همون تمرینی که نشون دادم اکتفا بکنید، نتیجه خیلی خوبی خواهید گرفت. خب در اینجا به پایان برنامه رسیدیم. امیدوارم که این برنامه هم که متاسفانه در ایران خیلی از پوکی استخوان رنج میبرن به همه دوستانتون بفرستید، و آرزو میکنم که همه شما عزیزان در همه جای دنیا، مخصوصا کشور عزیزمون ایران، شاد و تندرست باشید و همه با هم در ارتقای سلامتی در کشورمون سهیم باشیم. از این طریق تا برنامه بعد و هفته بعد، شب و روز خوش، خدا نگهدار.